شده تا حالا نصف شب از خواب بلند شی و نفس بزنی، احساس کنی تپش قلب امونتو بریده، یا یه دفعه احساس کنی تو روز یه دفعه انرژیت خالی شد، قفس سینه‌ت تنگ شد، نفست بند اومد؟ این ویدیو میخوام در مورد یه ویروسی حرف بزنم که انقدر نرم و آروم وارد قلبمون میشه و از درون ما رو متلاشی میکنه که فکرش هم نمیکنی. جوری از طرف عزیزان و خوبای دورمون این ویروس وارد بدنمون میشه، وارد نفس و جسممون میشه و تمام جونمون رو میگیره که اصلا باورت نمیشه. میخوام با این ادبیات شروع کنم و اونم اینه که خیلی همون چیزهایی رو تو زندگی داریم که برامون مهمن: پدر، مادر، همسر، فرزند، مالی که باهاش تجارت میکنیم، جایگاه اجتماعی که باهاش شناخته شده ایم، خونه‌ای که داریم، ماشینی که داریم، شغل و درآمد و کسب و کاری که داریم. خیلی از اینها وقتی تو روال باشه حالمون خوبه. اما اون ویروس دقیقاً از همینا وارد میشه. اون ویروس چیزی نیست به اسم ویروس وابستگی. ویروسی که اصلاً متوجه نمیشی که تو واقعاً الان وابسته ای یا دلداده و عاشق و محب، دوستدار. از همین مرز باری که بین دوست داشتن و وابسته شدن شروع میشه یه طیف زیادی از دردها و بیماریها و اختلالات که دیگه نمیتونی کنترلش کنی مگه به خودت بیای و با یه زاویه دید درست بهش نگاه کنی، مگه خودت بیای و چرخش کنی در برابر اون چیزی که تا حالا داشتی بهش بها میدادی. ببین، وقتی تو زنگ میزنی به همسرت، دیر جواب میده، استرس میگیری، به هم میریزی، بعد دوباره زنگ میزنی، آهای نگران میشی، تپش قلب میگیری، تو وابسته ای به همسرت. یا اگر احتمالاً بچت قرار بوده که ساعت 2 از مدرسه بیاد، ساعت شده 2:15 نیومده، 2:20 نیومده، 2:30 نیومده، خیلی حول و برآورت داشته، افتادی تو کوچه خیابون گریه داری میکنه و میزنی سر کلت که وای بچه‌م دیر اومده. یا بچت اگه مریض میشه سرفه میکنه، یکی باید تو رو جمعت کنه و کنترلت کنه و مدیریتت کنه. نکنه از اینایی هستی که خیلی پر انرژی و پر تراوت و پر حال خوب پول جمع میکنه حلال و میره باشه یه ماشین خیلی درجه 1 میخره، اما از اون روزی که یه خط روی این ماشینه بیفته تمام روانش نابود میشه. این جنس رفتارهای به قول امروزی ها اگزاجره، غیر معمول و وابستگونه دلالت بر این میکنه که تو وابسته شدی به اینا. حالا خواه به یه دونه از اینا، فقط به شوهرت، فقط به همسرت، فقط به بچت یا مالت، یا به همه اینا یا تعدادی از اینا. هرچی وابستگی بیشتر، ضعف قلب و ضعیف شدن قلب بیشتر. اگر اینجوری هستی تو حتما به یه سفر 2 ماهه درجه 1 برای اصلاح و پاکسازی و درست شدن زاویه نگاهت به قلب و سلامت قلب نیاز داری که حالا بهت میگم چه کنی. اما بدون اون تپش قلبی که مبتلا شدی، اون ضعف و استرسی که مبتلا شدی، اون نگرانی و به هم ریختگی و دلشوره‌ای که مبتلا شدی، صرفاً با گلگاو زبون سنبل و تیب، صرفاً با زعفرون شادی‌آور، صرفاً با قرص خواب و قرص ضد استرس و اینا درمان نمیشه. تو باید حتما زاویه دیدتو نسبت به درد و رنج‌های قلب مثل اضطراب و استرس و این موضوعات اصطلاح امروزی روحی روانی، یا در حقیقتش همین به هم ریختگی‌های قلبی درست کنی که بتواند اون گلگاو زبون سنبلاتی، اون زعفرونه، اون عطر طبیعیه، اون نشاط آورهایی مثل طبیعت و استخرفتن و مهمونی و دور همی رفتن حالتو خوب کنه. حتما باید نوع نگاه تغییر بکنه. میخوای بهت بگم چطوری گلگاو زبون مجوز اثر کردن در قلبی رو داره که پر از استرسه؟ میخوای بهت بگم چطوری زعفرون، سنبل و تیب، همه گیاها و حتی رفتارها و حتی قرصا، البته قرصا و داروهای شیمیایی خیلی فضاشون دور از حقیقت سلامت، ولی در کل میخوای بهت بگم چطوری اینا اثر میکنن؟ یه قلق داره.
تو باید مسیر تو از اون چیزی که تا حالا هستی سوا کنی. تو باید بری به این سمت که، یعنی ناچاری بری به این سمت که بفهمی نباید انقدر وابسته به چیزی باشی. جنس قلب، ماهیت قلب طوریه که اگر یه چیزی رو بهش گره بزنی و آویزون کنی و لنگرش رو بندازی اونجا، با خودش میکشه میبره. هر چیزی، گفتم پدر مادر میخواد باشه، بچه باشه، پول باشه، جایگاه اجتماعی، هر چی ور میداره میبره. بعد چون قلب داره از مسیر و مدارش خارج میشه، ارورها و آلارمهایی رو برای تو میفرسته، مثل چراغ تعویض فیلتر روغن ماشینت یا همه اون چیزهایی که تو ماشینت آلارم داره که روشن میشه. تو اگه برداری یه چسب سیاه روش بزنی که مشکل حل نمیشه، که چسب سیاه زدن میشه همون گلگاو زبونه بدون درست شدن زاویه دید خوردن، میشه بدون فهم درست درمان کردن. این فضا و این نکته‌ای که دارم بهت توضیح میدم دقیقاً شروعی است برای شفا پیدا کردن تو، نه درمان شدن تو. ما قراره با رویکرد شفا به دردها و بیماری‌ها نگاه کنیم، نه رویکرد درمان محور. درمان محور یعنی همین، فعلا این قرصا رو بخور، فعلا این عرقیات رو مصرف کن. آره برو اون گیاه رو با اون گیاه ترکیب کنی عالی میشه. حتما بری پیش فلانی اون خونگیری طبی رو ازت بکنه عالی میشی. آره من شنیدم میرن پیش فلانی که ماساژ میگیرن معرکه میشن. اینا میشه درمان. خوبم هستا ولی شفا نیست، یعنی تموم نمیشه، یعنی اصلاح نمیشه، یعنی درست نمیشیم اگه فقط درمان محور باشیم. باید با رویکرد شفا بریم سراغ درمان. رویکرد شفا یعنی چی؟ یعنی تو اگه الان زنگ زدی به شوهرت جواب نداد، اگه الان زنگ زدی و دنگ زدی و زنگ زدی جواب نداد، بگی خدایا شکرت، ممنونتم که این امانت و این شوهر و این همسر رو به من دادی و خودت هم محافظشی. براش صدقه گذاشتم، خودت هواشو داشته باش. نمیدونم تو چه حالیه، حتما دلشوره پیدا میکنی، حتما نگران میشی، ولی همین سویچ کردن روی دل رو، سویچ کردن روی خدا و واگذار کردن اون چیزی که از دست تو بر نمیاد به خدا، میشه شاه کلید شفا پیدا کردن. بچت مریض شده، به هم ریخته شدی، برو بگو خدایا من دارم تلاشمو برای این امانتی که به من دادی، این فرزندی که دادی میکنم. شفا دست توه، درمان دست توه. میبینی که برای این امانت دارم میرم پیش دکتر، میرم پیش طبیب، شفا رو تو بده. تویی که میتونی سلامت رو به بچم برگردونی. من پیش هیچ احدی نه گریه میکنم، نه به هم میریزم، نه جزافزم میکنم. این امانت فقط دست منه، صاحبش تویی. و اگر پولت و اگر جایگاه اجتماعی، کلن قلق شفا پیدا کردن یه بخشیش میشه همین چرخوندن نیت دل. یعنی نمیخواد خیلی کار خاصی بکنی. فکر نکن شفا پیدا کردن به سختی درمان کردنه. نه، گاهی اوقات شفا فقط یه اصلاح زاویه دید میخواد، همین. بعد میبینی که داروها و گیاها و اعمال یداوی و اتفاقات درمانی چقدر سریع الاثر شدن. گلگاو زبونی که ماها میخوردی برای درمان اضطراب و استرست، حالا که زاویه دیدت نسبت به رفتار و عمل کرده همسرت یا هر چیز دیگه درست شد، چقدر سریع شد. من 2 ساله دارم میخورم درست نشد، الان توی 2 ماه، توی 1 ماه، توی این چند روز که اصلاح زاویه دید کردم معرکه شد. بله که کوچیکه، بله که به راحتی قابلیت به شفا رسوندن ما رو داره. همین نیت کوچولوی درست درمون اگر درست اتفاق بیفته تو رو میتونه به شفا برسونه. از این جنس حرفها خیلی زیاده، از این جنس نوع نگاه خیلی کمه. از این جنس حرفها رو من زیاد براتون دارم. تو اون سفر 2 ماهه میخوام یه تعداد محدودی رو توی سفر 2 ماهه آنلاین همراه خودم ببریم تو مسیر و نوع نگاه شفا برای پروژه قلب، برای کسایی که از این جنس اختلالات دارن، استرس، اضطراب، تپش قلب، تنگی نفس، مشکلات این تیپی دارن. اصلا میخوایم کلن قلب رو با یه زاویه دید دیگه‌ای ببینیم، خودش رو،
راههای پیشگیری از اختلالاتشو، چیزایی که حالشو بد میکنه، چیزایی که حالشو خوب میکنه و همه آنچه که قلب رو با رویکرد جدید اصلاح زاویه دید میشه ساماندهی کرد رو تو این 2 ماه آموزش بدم و یاد بدم. اگر دوست داری تو این سفر 2 ماه کنار من باشی که یه تجربیات عجیب و جذابی رو تجربه بکنی، توی دیسکریپشن یه لینک کوتاهه که توش فقط نام و نام خانوادگی و شماره تماستو میذاری، بچه‌های مجموعه من باهات تماس میگیرن. ممنونم وقت گذاشتید این ویدیو رو دیدید. سابسکرایب چنل من فراموشتون نشه. این ویدیوهایی هم که گذاشتم رو حتما نگاه کنید. یا علی مدد.